كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، با شما هستیم با یکی دیگر از برنامه‌های سفر آخرت. در برنامه گذشته به همراه کارشناس محترم برنامه درباره گروه‌های صحبت کردیم که الله متعال در روز قیامت به نگاه رحمت به آنها نگاه نخواهد انداخت. در این برنامه انشاءالله با جناب مولانا مجیب الرحمن انصاری عزیز این موضوع رو ادامه خواهیم داد. جناب مولانا سلام عرض می‌کنم. تشکر. خدمت شما و همه بینندگان عزیز و گرامی عرض و سلام و ادب دارم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جناب مولانا، شما در برنامه گذشته اشاره فرمودید به گروه‌هایی که الله متعال در روز قیامت به دیده رحمت به اونها نگاه نمی‌کنه و چند گروه رو ذکر فرمودید برای ما و بینندگان عزیز، من جمله کسانی که کتمان علم میکنن، کسانی که اونها تکبر میکنن. به شیخ زانی اشاره کردید به معنای پیرمرد زانی، کسی که در کهنسالی باز هم مبتلا هست به مصیبت زنا، خدای نکرده، یا پادشاهی که دروغ میگه، از این جمله هستند طبق حدیثی که از رسول صلی الله علیه و سلم ذکر فرمودید. و برای کسی که زیاد نسبت به ناموس خودش حساسیت نشون نمیده، برای انسان فقیری که تکبر می‌ورزه و برای کسانی که تکبر میکنن و از روی تکبر و فخر فروشی لباس‌های فاخر میپوشن و لباس‌هایی که به زمین کشیده میشه. و چند مورد دیگه هم اشاره فرمودید در این باب، من جمله کسی که زکات پرداخت نمیکنه و اینها به اضافه اون کسانی است که خب به هر حال مشرک بودن و کافر بودن. غیر از این موارد چه موارد دیگری رو در روز قیامت الله متعال به دیده رحمت به آنها نگاه نمی‌کنه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر ثوبه بطرا أو كما قال صدق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. طوری که در برنامه گذشته شما اشاره فرمودید، وضعیت اهل نار در حشر اشاره شد که از او جمله وضعیت متکبرینه، انسان هایی که در دنیا متکبرن و غرور دارن. کبر صفتیه که خاصه خداست. گفته شده که الکبر ردایی، کبر فقط برای خدا میزیبه چون کبریا هست. ولی انسان اگر به اصل ماده خود نگاه کنه، به خلقت خود نگاه کنه، به قوت خود نگاه کنه، به ضعف خود نگاه کنه، بالاخره با سرشت خود نگاه کنه، هیچ وقت متکبر نمیشه. چون این انسان ضعیف و انسانی که گفته شده ظلوما جهولا، این انسان صفت پروردگار میخواد در خود بگیره که برایش نمیزیبه. الله سبحانه و تعالی چون حقی که از خدایه ای بر خود اخذ کرده، الله سبحانه و تعالی از این انسان هم در قیامت متنفره، چون ای باید در مقابل ذات اقدسی الهی باید فروتن می بود، متواضع می بود، باید خاشع می بود. عکس این شده متکبر. در صحرای محشر رسول معظم اسلام صلی الله علیه وسلم در حدیثی می فرمایند که یحشر المتکبرون امثال الضرع یوم القیامه. انسان های متکبر
که در دنیا هیچ کسر نمیدیدن، دماغشون بلند رفته بود، نه متوجه انسان ها بودن، نه متوجه زندگی بودن، نه متوجه بالآخره کبر و غرورشان و خودخواهیشان چنان بود که هیچ کس مد نظر نداشتن. خلاصه اگر در دنیا میکشتن هم تشویش نمیکردن، فساد میکردن تشویش نداشتن، و بالآخره او غرور بی جای اونها از این روز غافل کرده بود. الله سبحانه و تعالی به خاطر اینکه اینها خوب تنبیه بشن، بر علاوه که به نگاه رحمت نگاه نمیکنه، اینها خداوند به مثل مورچه در صحرای محشر خلق میکنه. مثل که در روی زمین انسان ها راه میرن، مورچه ها کسی نمیبینه و پایمال میشن، در صحرای محشر انسان های متکبر خلقت اونها مثل مورچه هست، مثل ذره هست. و خلاصه ای به خاطر اینه که اونها هر قدر فریاد میزنن کسی اونها رو نمیبینه و پایمال دیگران میشن، هر کس اونها رو به اصطلاح لکتمال میکنه. در حدیث دیگر رسول معظم اسلام صلی الله علیه وسلم که در ابتدا گفته شد، لا ينظر الله یوم القیامه، نگاه رحمت نمیکنه الله سبحانه و تعالی در روز قیامت کسی که من جر ثوبه بطرا، کسی که پارچه خود را به اصطلاح بنداز روی قوزک پا. یعنی نکته اینجاست که بطرا از روی کبر، از روی غرور، مگر اگر از غیر غرور باشه مشکلی نداره. در این نکته اینه که انسان وقتی که لباس میپوشه، وقتی یک موتر سوار میشه، وقتی که از نعمتهای الهی استفاده میکنه، متوجه صاحب نعمت بشه. وقتی متوجه صاحب نعمت شد طبعا متواضع میشه. لباس الله به من داده، از خود من نیه، خود به خود انسان میشکنه. از من که نیست انسان هیچ میشه. لباس از من نیست، الله داده. کفش زیبار الله داده، موتر زیبار الله داده، این خانه زیبار الله داده، جمال و زیبایی، همه ای حسن و زیبایی الله داده. وقتی میگیم الله داده انسان میشه متواضع، انسان میشکنه. و اینه که حضرت بیدل هم میگه به اوج کبریا کس پهلوی عجز است را آنجا، سری موی گر اینجا خم شوی بشکن کلا آنجا. یعنی اگر در این انسان متواضع بشه، فروتن بشه و انسانی بشه که به درگاه الله سبحانه و تعالی سجده یکی از حکمت‌های بزرگ سجده اینه که انسان رو متواضع میکنه. سر انسان میگذاره در خاک، بینه میگذاره در خاک، و این سر به سجده گذاشتن یعنی ای الله من سر گذاشتم، من چیزی نیم، هر چی که هست قدرت توست. پس بناهن در روز قیامت که وضعیت خطرناکی دارن انسان‌های متکبر، و قرآن هم میگه و بئس مثوى المتکبرین، جای متکبرین بد جاییه. بدر که الله بگه چقدر او بد خواهد بود. و همچنین وضعیت خیانتکاران در روز قیامت، انسانهایی که خیانت کرده در دنیا، خیانت به خود، خیانت به فامیل خود، خیانت به اولاد خود، خیانت به وطن خود، خیانت به ملت خود، خیانت به انسان و انسانیت. خلاصه خیانت جنبه های گوناگونی داره. به خود خیانت کرده که نرسیده، دین و دینداری به هر طریقی که میشد باید به خود معلومات میگرفت، ولی این انسان خود از راه خدا واقف نکرده، در حقیقت در نفس خود خیانت کرده، چون وقتی واقف نیه در صحرای محشر گیر میکنه. اولاد خود خیانت کرده، او اهل قرآن نگردانیده، او تربیت اسلامی نکرده باشه، در خیانت در اولاده، خیانت در زندگی، حرام از بیرون گرفته ببره برای نصیب زن و فرزند کنه، در حقیقت به زن و فرزند خیانت کرده. متوجه ملت خود نشده، یک حاکمه، یک مسئوله، این خیانت. قرآن عظیمش میگه والله لا يحب الخائنین، خدای تبارک و تعالی خیانتکار دوست نداره. اما وضعیتی که خیانت خائن داره چگونه وضعیتیه؟ کسی که خیانت کرده، رشوت یک خیانته. حالا مثلا یک نفر رشوت خورده، غصب زمین یک خیانته، غصب کرده، دزدی یک خیانته. حالا این کسی که خیانت کرده چگونه در قیامت حشر میشه؟ الله سبحانه و تعالی در سوره آل عمران آیه 161 میفرماید که و من یغلل یأتی بما غل یوم القیامه،
کسی که خیانت میکنه، یعنی گرفتار خیانت شده، یأتی بما غل یوم القیامه، این میایه به او چیزی که خیانت کرده در قیامت. یعنی او پولی که رشوت گرفته با دست داره به صحرای محشر میایه که همه ببینن که این انسان خیانت کرده، رشوت خورده. اگر توبه نکرده باشه و از طرفی که رشوت گرفته پس مسترد نکرده باشه، و ببینید جالبه که بعد یک اشاره کرد، بعضی از انسان ها شروع میکنن به رشوت خوردن، شروع میکنن به خیانت کردن به مال بیت المال، از هر راهی مدت 2 سال 3 سال، گویا که انسان هایی هستند که اصلا به دین و به اسلام و به خدا هیچ سر و کار ندارن، اصلا چشمی ندارن که حق رو ببینه، گوشی ندارن. بعد از چند سال که خوب سرمایه‌دار شدن، خانم ساخته شد، زندگی مجلل شد و بالاخره بعد متوجه میشن که خب حال چه کار باید کرد؟ حالا بیا توبه کن. بعد از اینکه زندگی فراهم شد، حالا دیگه بیا توبه کن. اینا انسان هایی هستند که هم خود را فریب دادن، هم زندگی دنیا و آخرت خود خراب کردن. به خاطر چی؟ انسانی که رشوت میخوره مسئله حق الناس. حق الناس قضیه که او تنها به ریختاندن اشک در نیمه شب نمیشه. این فقط جبران از اینه که این مال و سرمایه که از مسکین و فقیر و بیوزن و اینها به دست گرفته، مثلا مال بیت المال کسی که ایفامل میکنه، او باید از تمام ملت معذرت خواهی بکنه، از تمام اون ملتی که زیر دست داره. عرض کردم که هم معذرت خواهی بکنه، هم حلالیت بگیره از اون، چون حق همه رو خورده. همه حق همه. بناهن در این قسمت این شخص نمیشه که به یک توبه کرد، یک نیمه شب برخزه و بالاخره اشک بریزانه. پس این انسانی که خیانت کرده به دزدی، خیانت کرده به رشوت، یعنی رشوت خورده، دزدی کرده، مال بیت المال، زمین غصب کرده، این با این حالت به صحرای محشر میآید. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. این پرداخته میشه به اون چیزی که کسب کرده و در صحرای محشر برای از این ظلم هم برابر سرسوزانی نمیشه. این شخص بگه یا الله به من ظلم شده امروز، من چرا بالاخره به این حالت آمدم به صحرای محشر، به این حالت. بناهن از جمله انسان‌هایی که وضعیت خطرناک در صحرای محشر دارن، کسانی هستند که در دنیا خیانت کردن و دست اونها آلوده به خیانت هست. و خلاصه اگر سخن در این موضوع جمع بکنیم، وضعیت اهل نار که در محشر چگونه هست، وضعیت ظالمین همه شامل میشه. ظالم یک کسیه که از کفر گرفته تا کوچکترین ظلم میکنه، ظلم تا حتی به حیوانات بکنه، ظلم بالاخره به اشجار و احجار بکنه، ظلمی که به حیوانات و انسانها داشته باشه، همه ظلم. انسان ظالم در صحرای محشر که ظلمی و خیلی بالا گرفته باشه و به کفر و به شرک و به اینها کشانده باشه، الله سبحانه و تعالی اشاره میکنه که در سوره غافر آیه 52 یوم لا ینفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. برای از اینها خلاصه هیچ جای عذری هم نمیمانه، عذر هم قبول نمیشه و اینها دور از رحمت پروردگار عالم هم هستند و بسیار بد سرا و بد جای هم الله سبحانه و تعالی برای از اینها. پس بناهن انسان هایی که وضعیت خطرناک در صحرای محشر دارن، آنها وضعیت خود از اونها برای خود فراهم کردن. الله سبحانه و تعالی ذاتی نیه که ان الله لا یظلم مثقال ذره، خدای تبارک و تعالی به اندازه یک ذره هم برای بنده خود ظلم نمیکنه در صحرای محشر، در دنیا و در آخرت. حتی الله سبحانه و تعالی به پی اینه که بنده در حدیث میاره که اگر بنده یک وجب طرف الله حرکت بکنه، الله سبحانه و تعالی یک ذراع طرفش میآیه. یک ذراع حرکت بکنه، الله سبحانه و تعالی چند قدم میآیه. اگر انسان قدم زده طرف الله روان بشه، الله سبحانه و تعالی او هروله، یعنی به آغوش رحمت و آغوش بلا کیف میگیره. این دلالت بر از این میکنه که ای انسان، الله سبحانه و تعالی انبیاء فرستاده، قرآن فرستاده، کتب آسمانی فرستاده، خیر و شر نشان داده تا اینکه تو خوشبخت بشی، تو از جمله انسان‌های خوشبخت بشی، از جمله انسان‌هایی بشی که فردا در صحرای محشر پای تو به اصطلاح در دنیا میگن به گل ماند، به صحرای محشر به آتش نمانه. جناب مولانا، غیر از این کسانی که ذکر فرمودید که اینها به هر حال به نظر رحمت به اونها نگاه نمیشه، خب ما
مسلمین رو هم داریم، مؤمنین رو داریم، مقربین و متقین رو داریم که در صحرای محشر قرار دارن. چه معامله با اونها میشه؟ وضعیت مؤمنین و متقین در روز محشر چگونه است؟ نکته‌ای که قبلا اشاره کردم که تو انسان هستی که خود را آماده کنی، سوال شما خیلی جالبه که به این بر میخوره که آیا همه انسان ها همین حالت رو دارن در حشر؟ نه خیر، چنین نیست. حشر درسته مواقفی داره که برای همه وحشته، اما چنین نیست که صحرای محشری که 50,000 سال باشه و 50,000 سال برای همه وحشت باشه، سختی باشه، مشکلات باشه. وضعیت اهل بهشت در حشر که متقین باشن، پرهیزگاران باشن، که اگر به طور خلاصه و فشرده اشاره کنیم، الله سبحانه و تعالی در سوره مریم آیه 85 میفرماید یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا. آن روزی که الله سبحانه و تعالی حشر میکنه متقین با عنوان، وقتی که حشر میشن به سوی خداوند، به عنوان وفد. وفد گروهیه که اعزام میشه به دربار یک حاکم و یک پادشاه بسیار احترامانه، مهمانای ویژه. مثلا از طرف یک مملکت چند نفر دعوت میشن به یک مملکت دیگه به عنوان مهمان و میگن اینها مهمانهای ویژه فلان ملک هستن، فلان پادشاه هستن. خب میفهمیم که وقتی که اینها به فرودگاه، به میدان تیاری از اینا بنشینه، به استقبال از اینا دیگران میآین، از اینا پذیرایی میشه و اینها مهمانای ویژه هستن، اینها احترامانه میبرن، پذیرایی میکنن. این وفد میگن. انسانهای متقی و پرهیزگار به عنوان وفد، یعنی مهمانهای ویژه الله سبحانه و تعالی در حشر که از اینها پذیرایی میشه. و آیات زیادی هم هست که الله سبحانه و تعالی اشاره میکنه که الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. آگاه باشید که دوستان خدا در حشر، در دنیا و در آخرت، خصوصا که در جریان حشر، اینها هیچ غمی ندارن، هیچ اندوهی ندارن، هیچ محزونیتی ندارن. خب دوستان خدا کیاین؟ چی کسی دوستان خدایه؟ دوست خدا چی کسیه که در این آیه گفته شده الذین آمنوا و کانوا یتقون؟ آنهایی که به خدا ایمان آوردن و تقوا را پیشه خود ساختن، متقی شدن. وقتی متقی شدن، اینجا الله سبحانه و تعالی میگه یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا. متقین مهمانهای ویژه الله سبحانه و تعالی در حشر می باشن. اگر اشخاص دیگر نام بگیریم که در حشر که از اونها پذیرایی میشه و از اونها استقبال میشه و اونها واقعا جایگاه خاصی دارن که اونها اهل بهشتن، مقربین در این گروه داخل هستن. میتونیم بگیم که مقربین یعنی متقین. مقربین اونهایی که یعنی در رأس مقربین انبیاء علیهم السلام هستن. بعد از انبیاء علیهم السلام صدیقین و شهدا و صالحین، اینها مقربینن که اینها جایگاه خاص خود دارن. یعنی انبیاء علیهم السلام، شهدا و اینها مقربین کسانی هستند که صحرای محشر، حتی بعضی اقوال میاره که اینها نظاره میکنن، بلند بالا نشسته، یعنی اینها میبینن که دیگرها چی وضعیتی دارن، چه کار میکنن، حساب و کتاب اونها چگونه میشه. والله سبحانه و تعالی از اونها تقدیر میکنه. جایگاه خاصی دارن، جایگاه خاص خود دارن. در حدیث رسول معظم اسلام میفرمایند که 7 گروهی هستند که اینها در روزی که الله سبحانه و تعالی اینها در زیر اون سایه‌ای که به عنوان سایه عرش یا که گفته شده، در اون روزی که هیچ سایه‌ای نیست جز سایه او، سایه بلا کیف الله سبحانه و تعالی، سایه عرش، سایه عرش که کیفیت از او به الله سبحانه و تعالی معلومه. در آن روز الله سبحانه و تعالی 7 گروه در زیر سایه عرش قرار میده. این 7 گروه چی اشخاصی هستند؟ وقتی اینجا بحث سایه آمده، خب روز قیامت روز سختیه.
در روایات میاره که خورشید آنقدر پایین میایه بر سر انسان ها که 1 میل بر انسان میمانه، بسیار محدود، و زمین از حرارت خورشید به اصطلاح آنقدر داغ میایه و سرخ میایه که انسان ها غرق عرق میشن. در روایات میاره که صحرای محشر بعضی انسان ها در زانو و بعضی در کلک پا و بعضی در صدر و در سینه و بعضی تا گوش و بالاخره از سر بالاتر غرق عرقن. اما اینجی با این شدت از این بعضی انسان ها پذیرایی میشه، استثناء میشه. شما بفرمایید در محلی که برای شما ترتیب داده شده، در محلی که جای راحت شمانه. این 7 گروه چی کسانی هستند؟ مثلا در بحث گذشته گفتیم که پادشاهی که دروغ بگه هست از رحمت پروردگار دور. اما در اینجا میایه که الامام العادل، پادشاهی که در عدالته، پادشاه عادل که متوجه رعیت خود هست، متوجه فقیر و غنی هست، متوجه همه اقشار هست. دوم میایه و شاب نشأ فی عبادت ربه، جوانی که رشد ازی در عبادت الله سبحانه و تعالی شده باشه. یعنی از جوانی تا لحظه ای که از دنیا میره که پیر بشه و یا بالاخره از دنیا وقتی که طرف پروردگار عالم حرکت میکنه در عبادت الله سبحانه و تعالی روان باشه. سوم و رجل قلبه معلق فی المساجد، انسانی که قلب از او معلق، یعنی همیشه در تپش باشه به سوی مسجد. وقتی میره در مسجد آرام میشه، وقتی از مسجد هم بیرون شد هوش و فکر و حواسش طرف مسجد باشه، منتظر نماز بعدی. یعنی انتظار جماعت رو میکشه، انتظار راز و نیاز با پروردگار عالم رو داره. چهارم و رجلان تحابا فی الله، دو شخصی که دوست دارن همدیگر به خاطر الله، جمع میشن به خاطر الله، جدا میشن به خاطر الله. یعنی نشست و برخاست اینا به خاطر الله، هیچ هدف دنیوی نیست جز این که به خاطر الله همدیگر دوست دارن و محبت دارن، زیر سایه عرش. ششم طلب میکنه شخص یک زنی که او هم صاحب منصبه، یعنی شأن، شوکت، قدرت و صاحب جماله، از هر لحاظ آماده هست، برای از هیچ مشکلی نیست و این طلب میکنه برای این که او عمل زشت و شنی زنار با او انجام بده. ولی این چه کار میکنه؟ این شخص فقال اینی اخاف الله، میگه من از خدا میترسم. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، که نص سری قرآن هم هست. هیچ به خاطر از این نمیگه که نه آبروم میره، به این واسطه نه، به این واسطه نمیگه که بالاخره مشکلات دنیوی پیش بیاره. فقط تمام زمینه برای این فراهم شده و این شخص میگه اینی اخاف الله، من از خدا میترسم. زیر سایه عرش پروردگار عالم قرار داره. جوان پاک دامن، کسی که در جوانی پاک دامنی میکنه، پاک دامنی میکنه. و نتیجه هم که میبینیم پیامبر خدا حضرت یوسف علیه السلام دید، زمانی که گفته شد برایش که گفت که هیت لک، قال معاذ الله. این پاک دامنی حضرت یوسف علیه السلام بود که یوسف را به اوج فلاح و رستگاری رسان و او دروازه های متعدد خدای تبارک و تعالی بر روی از او باز کرد، که این دلالت بر ازی میکنه که هر انسانی که در دنیا پاک دامن باشه درهای خیر و برکت بر روی از او باز میشه، درهای خلاصه همه خوبی ها، همه زیبایی ها، دروازه های بهشت بر روی از او باز میشه. و رجل تصدق اخفى حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینی، کسی که با دست خلاصه چپ خود انفاق میکنه، چنان انفاقی داره که دست راستش واقف نمیشه. این دلالت بر ازی میکنه که در انفاق ریا نیه، عجب نیه، در انفاق
نیه که یک شخص اول او را آزار بده باز چیز انفاق کنه، دوم نشان بده دیگران ببینن، و سوم و بالاخره از او روز طرف چیزی توقع داشته باشه. نه، شکل انفاق میکنه که خودش میفهمه و الله سبحانه و تعالی. و هفتم، شخصی که در نیمه شب، چون از جوان گفتیم شاید یک پدر موی سفیدی بگه که خب در جوانی نتانستم زیر عرش کسب بکنم، پادشاهم گم منیم که عدالت کنم، و بالاخره چه کار باید کرد که ما پول هم ندارم که صدقه، چه کار باید کرد که من لحظات اخیر عمر خور کاری بکنم که جز از 7 گروه قرار بگیرم و زیر سایه عرش پروردگار جا و کالمه بشه در حشر، در نیمه شب، نیمه روز، از ترس الله سبحانه و تعالی قطرات اشکی بریزانه. وقتی به خاطر الله سبحانه و تعالی چشمان او به اشک آمد، الله سبحانه و تعالی او زیر سایه عرش، هیچ درد، رنج، مصیبت، مشکلات، هیچ چیزی او به اشک نمیاره مگر خوف الله. از خوف الله که اشک ریختند، این انسان میشه جز 7 گروه زیر سایه عرش پروردگار عالم. الله تعالی همین ما و شما را جز این گروه ها قرار بده انشاءالله، و توفیق بده که در روز قیامت به همراه بینندگان عزیز دست کسانی باشیم که از جمله اون کسانی که در زیر سایه عرش الهی قرار گرفتن. صحبت پایین شما رو با بینندگان در این برنامه میشنویم و انشاءالله دعای ما دیدار. سخنم برای عزیزانی که در این لحظه صدای بنده را میشنوند و بنده را میبینند اینه که همین روز، همین شب، همین لحظه است که ما عملی را انجام بدیم که جزء اشخاصی بشیم که در حشر زیر سایه عرش قرار بگیریم. اگر پادشاهیم عدالت کنیم، و اگر جوانیم جوانی رو به عبادت بگذرانیم، و قلب ما معلق یعنی عشق ما به طرف مسجد باشه، و اگر دوستیم دوستی رو به خاطر الله داشته باشیم، و اگر ما را کسی به گناه و معصیت دعوت میکنه، گناه و معصیت رو به خاطر ترس الله ترک کنیم، و اگر سرمایه داریم چنان انفاق کنیم که در او ریاه نباشه، و اگر هیچ این وسایل به دست ما نیست، قطرات اشک از ترس الله بریزانیم تا این مقام نصیب شود. الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را جزء کسانی بگردانه که زیر عرش جا دارن، و الله سبحانه و تعالی همه ما را در زیر سایه عرش خود جمع کنه. تا برنامه بعدی شما را به خداوند کریم و رحیم می‌سپارم. آمین. تشکر میکنم از شما بینندگان عزیز و ارجمند که تا این لحظه برنامه خودتون یاری کردید. تا برنامه بعد همه شما عزیزان رو به الله متعال می‌سپارم. الله یار و نگهدار شما.